I want to tell you something very interesting. This summer, I'm traveling to Spain on holiday. So I guess I'm gonna learn some Spanish before I go. من قصد دارم که یکم اسپانیایی یاد بگیرم قبل از اینکه این تابستون برم اسپانیا. سلام، مهدی نوری هستم. به کانال یوتیوب من خوش اومدین. توی این ویدیو با هم میخوایم بریم سراغ درس 20 از کتاب گرامر نیوز و با هم درباره یکی دیگه از فرم‌های آینده یعنی going to صحبت کنیم. Unit 20 I'm going to do یعنی من قصد انجام کاری رو دارم. بریم با هم سراغ Part A. I'm going to do something. از الان بهتون بگم که این going to رو توی این ساختار میتونید گانا تلفظش کنید. به ساختارش هم دقت کنید. to be داریم یعنی am, is, are. going to که همیشه ثابته و بعدش یک فعل ساده. I'm gonna do something و یا I'm going to do something. I have already decided to do it. I intend to do it. یعنی من تصمیم به انجام کاری گرفتم و قصدش رو کردم. این لغت intend به معنی قصد انجام کاری رو کردنه. مثالاشو با هم بخونیم. Are you going to eat anything؟ و یا میتونین بخونیدش Are you gonna eat anything؟ یعنی قراره که چیزی بخوری، قصد داری چیزی بخوری. No, I'm not hungry. نه، گرسنم نیست. این قصدی هم که ما ازش صحبت میکنیم قصدیه که برای آینده کردیم. یا مثال بعدی. I hear Sarah won the lottery. شنیدم که سارا لاتری رو برنده شده. What is she gonna do with the money؟ قراره با پولش چیکار کنه؟ قصد داره با پولش چیکار کنه؟ She's gonna buy a new car. و یا she's going to buy a new car. قراره که یه ماشین جدید بخره. I'm just gonna make a quick phone call. من یه زنگ کوچولو بزنم. Can you wait for me؟ میتونی منتظرم بشی؟ This cheese smells horrible. I'm not going to eat it. و یا I'm not gonna eat it. میگه این پنیر بوی وحشتناکی میده. smell به معنی بو دادن. بوی وحشتناکی میده. من که نمیخورمش. بریم با هم سراغ part B. I'm doing and I'm going to do. درسی که توی ویدیو قبلی با هم دیگه خوندیم و حالا این I'm going to doی که الان داریم توی این درس راجع بهش صحبت میکنیم. گفتیم وقتی میگیم I'm doing something یعنی از present continuous استفاده میکنیم am is are ing it is already fixed or arranged. یه برنامه‌ایه که قطعی و 100% شده. For example برای مثال You have arranged to go somewhere or meet somebody. شما یه برنامه ریختین که جایی برین یا کسی رو ببینید. خب از قبلش بلیط گرفتین، با اون شخص صحبت کردین، هماهنگ کردین، همه چیز arrange شده و فیکسه. اینجاست که میایم از این am is are ing یا present continuous استفاده میکنیم. مثلا I'm leaving next week. I've booked my flight. من هفته دیگه دارم میرم. پروازم رو رزرو کردم. پس برنامه من قطعیه. What time are you meeting Emily this evening? امروز از چه ساعتی امیلی رو میبینی؟ یعنی تو با امیلی صحبتتو کردی، برنامه‌تون رو گذاشتین و تایمتون هم مشخصه. و اما I'm going to do something و یا I'm gonna do something اینو یه وقت I'm gonna to تلفظش نکنید. I'm gonna to do. این going to رو هم میشه gonna. I'm gonna do something. I've decided to do it. Maybe I've arranged to do it. Maybe not. این I'm gonna یعنی من قصد کردم یه کاری رو انجام بدم. حالا maybe I've arranged to do it. شایدم برنامه‌ش رو ریخته باشم. Maybe not. شایدم نه. Your shoes are dirty. کفشات کثیفن. Yes, I know. I'm gonna clean them. میدونم قراره که تمیزشون کنم. میخوام که تمیزشون کنم. I've decided to clean them. تصمیم گرفتم که تمیزشون کنم. But I haven't arranged this with anybody. اما هنوز هیچ برنامه قطعی براش نریختم. پس در واقع قطعیت این am is are ing از قطعیت I'm going to do خیلی خیلی بیشتره و این کاملا arrange شده و برنامه ریزی شده است. Compare. بریم سراغ مقایسه‌شون. I don't know what I'm doing tomorrow. I don't know my schedule or plan. من نمیدونم فردا چی کارم. I don't know what I'm gonna do about the problem. نمیدونم راجع به این مشکل قراره که چی کار کنم. I haven't decided what to do. هنوز تصمیم نگرفتم که چی کار کنم. Often the difference is small and either form is possible. حالا اینم بهتون بگم که یه وقتایی این اختلافی که بین این دوتا زمان هست اونقدر کوچیکه، یعنی این قطعیت شما و تصمیم گرفتنتون انقدر اختلافش کوچیکه که فرقی نمیکنه از کدوم این زمانها استفاده کنید. خب Part C.
You can also say that something is gonna happen or is going to happen in the future. شما همچنین میتونید بگین که یه اتفاقی قراره که توی آینده بیفته. بریم این مثاله رو با هم دیگه بخونیم. The man isn't looking where he's going. این آقا اصلا نگاه نمیکنه که کجا داره میره. He's gonna walk into the wall. قراره که بره و بخوره به دیوار. When we say that something is gonna happen, وقتی میگیم یه چیزی قراره اتفاق بیفته, the situation now makes this clear. اتفاقی که الان داره میفته اینو برای ما واضح میکنه که قراره توی آینده یه اتفاقی بیفته. The man is walking towards the wall now. این آقا الان داره به سمت دیوار میره. So یعنی این سیچویشن الانمونه. So بنابراین we can see that he is going to walk into it. پس ما میبینیم که این قراره بره و بخوره توی دیوار. The situation now is this. Going to, this is future. قراره که تو همین چند ثانیه آینده بره و به دیوار برخورد کنه. حالا مثالای دیگه. Look at those black clouds. اون ابرای تیره رو نگاه کن. It's gonna rain. We can see the clouds now. چون که من ابرای تیره رو الان میبینم میگم قراره که بارون بیاد. I feel terrible. حس خیلی بدی دارم. I think I'm gonna be sick. فکر کنم قراره که حالم به هم بخوره. sick یکی از معنیاش حال به هم خوردن هستش. I feel terrible now. این سیچویشن الانه. چون الان حالم خوب نیست بر اساس این فکر میکنم که قراره حالم بد بشه. The economic situation is bad now. الان شرایط اقتصادی خیلی بده. And things are gonna get worse. و این چیزها قراره که بدتر هم بشه. بر اساس موقعیت الان که شرایط اقتصادی بده پس من پیش بینی میکنم که قراره بدتر از این هم بشه. و اما پارت دی. حالا بریم با هم دیگه سراغ شکل گذشته. I was going to do something or I was gonna do something. همین am is are رو ببرید توی فرم گذشته was and were میشه شکل گذشته است. یعنی من قصد انجام یک کاری رو داشتم اما نکته خیلی مهمش اینجاست که انجامش ندادم. واسه همینه که میگین قرار بود یک کاری رو انجام بدم. پس یعنی انجام نشده. مثالاشو ببینید. We were going to travel by train but then we decided to drive instead. ما قرار بود که با قطار بریم اما بعدش تصمیم گرفتیم که رانندگی کنیم و با ماشینمون به جاش بریم. I was just gonna cross the road when somebody shouted stop. من قصد داشتم که از خیابون رد بشم برم اون برای خیابون که یکی فریاد زد گفت وایسا. You can say that something was gonna happen but didn't happen. میتونیم بگیم یه اتفاقی قرار بود بیفته اما نیفتاد. I thought it was gonna rain but it didn't. فکر میکردم قراره که بارون بیاد اما خب نیومد. And now let's do the exercises. بریم سراغ تمرینا. 20.1 Write questions with going to. فقط قراره که با این going to سوال بسازیم. همونجوری که توی درسم دیدیم پس ساختارمون چی بود؟ To be, going to به اضافه فعل ساده. بخواین منفی کنین به to be تون یه not اضافه میکنین. سوالی هم بخواین بکنین فقط کافیه که جای فاعل و فعل to be رو عوض کنید. Number 1 Your friend has won some money. دوستتون یکم پول برنده شده. You ask شما میپرسین بهتون داده what do. حالا ما میخوایم بپرسیم قراره با این پوله چیکار کنی؟ میشه What are you gonna do with it? و یا what are you going to do with it? قراره که باهاش چی کار کنی؟ حتما دقت کنید که شما ویدیو رو از اینجا به بعد متوقف کنید. جواب تمرین‌ها رو کامل برای خودتون بنویسید. بعد ویدیو رو پلی کنید. بیاین جوابامون رو فقط با هم دیگه چک کنید. Number 2. Your friend is going to a wedding next week. دوستتون هفته دیگه داره میره یه مهمونی عروسی. You ask شما میپرسین What are you gonna wear? چی قراره بپوشی؟ 3. Your friend has just bought a new table. دوستتون یه میز جدید خریده. You ask شما میپرسین Where put? قراره کجا بذاریش؟ Where are you gonna put it? و یا Where are you going to put it? اگه تلفظ گانا براتون سخته بگید going to. 4. Your friend has decided to have a party. دوستتون تصمیم گرفته که یه مهمونی بگیره. You ask شما میپرسین Who invite? قراره کیو دعوت کنی؟ Who are you gonna invite? 5. Your friend has bought some fish for dinner. دوستتون برای شام یکم ماهی خریده. شما ازش میپرسین How are you gonna cook it? قراره که چجوری بپزیش؟ 20.2 Complete the sentences using I'm going to or I'm not going to and choose one of the verbs from this box. فعلای توی باکس رو با هم بخونیم. Complain شکایت کردن. Learn یاد گرفتن. Run دویدن. Say گفتن. Try امتحان کردن. Wash شستن.
accept پذیرفتن. حالا گفته not accept یعنی نپذیرفتن. eat رو که خودش انجام داده به معنی خوردن و tell به معنی گفتن. مثالشو ببینید. This cheese smells horrible. این پنیر بوی خیلی بدی میده. I'm not gonna eat it. من که قرار نیست بخورمش. 2. I haven't been trying hard enough. من این اواخر خیلی سخت تلاش نکردم. From now on, از الان به بعد, I'm gonna try harder. قراره که سخت‌تر تلاش کنم. قصد دارم که بیشتر تلاش کنم. 3. I have to make a speech tomorrow. فردا باید سخنرانی کنم. Make a speech یعنی سخنرانی کردن. But I don't know what I'm gonna say. اما نمیدونم که قراره چی بگم. 4. The car is very dirty. ماشین خیلی کثیفه. I know. میدونم. I'm gonna wash it. من قراره بشورم. قصد کردم بشورمش. حالا کی؟ نمیدونم. پس تصمیم قطعی نیست. قصده. 5. I've been offered a job. به هم یک کار پیشنهاد شده. یه شغل پیشنهاد شده. But the pay is too low. But I'm not gonna accept it. من قرار نیست قبولش کنم. چرا که پرداختیش و حقوقش خیلی پایینه. 6. A language. Learn. I'm gonna learn a language. من قراره که یه زبون یاد بگیرم. But I haven't decided yet which one. هنوز تصمیم نگرفتم کدوم زبون رو. 7. One day in a marathon. One day I'm gonna run in a marathon. یه روز قراره که یه ماراتون رو بدوم. It's my ambition. این یکی از آرزوهامه. 8. The food in this restaurant is awful. غذا تو این رستوران خیلی بده. I'm gonna complain. من قراره که شکایت کنم. 9. Ben doesn't need to know what happened. Ben نیازی نیست بدونه چه اتفاقی افتاده. So, I'm not gonna tell him. من قرار نیست که بهش بگم چه اتفاقی افتاده. بریم سراغ تمرین بعد. 20.3 What is going to happen in these situations? توی این موقعیت‌ها چه اتفاقی قراره که بیفته؟ مثالشو ببینید. There are a lot of black clouds in the sky. توی آسمون پر از ابر سیاهه. Rain. خب it's gonna rain. قراره که بارون بیاد. بریم سراغ دومی. It's 8:30. ساعت 8:30. Tom is leaving home. تام داره خونه رو ترک میکنه. He has to be at work at 8:45. باید ساعت 8:45 یعنی یه رو به دیگه سر کارش باشه. But the journey takes 30 minutes. اما از خونش تا محل کارش این سفر 30 دقیقه طول میکشه. Late رو به همون داده پس میگیم He's gonna be late. اون قراره که دیرش بشه. 3. There is a hole in the bottom of the boat. hole میشه سوراخ. میگه کف قایق یه سوراخ وجود داره. A lot of water is coming in through the hole. و از طریق اون سوراخ یه عالمه آب داره میاد توی قایق. فعل سینک رو داده به معنی غرق شدن. فقط دقت کنید که سینک برای اشیا هستش. برای افراد وقتی غرق میشن از فعل drown استفاده میکنیم. حالا میگیم که the boat is gonna sink. این کشتی قراره که این قایق در واقع قراره که غرق بشه. 4. Amy and Ben are driving. ایمی و بن دارن رانندگی میکنن. The tank is nearly empty. تانک میشه اون باک بنزین. باک بنزین تقریبا خالیه. It's a long way to the nearest petrol station. تا نزدیکترین پمپ بنزین هم خیلی حالا مونده. Run out به معنی کاملا تموم کردنه. They're gonna run out of petrol. قراره که بنزینشون کاملا تموم بشه. 5. Sarah's car was badly damaged in an accident. ماشین سارا خیلی بد توی یه تصادف خراب شد. Now it has to be repaired. حالا باید تعمیر بشه. cost a lot میخوایم بگیم خیلی قراره هزینه‌اش بشه. It's gonna cost a lot to repair the car. خیلی هزینه برمی‌داره که بخواد ماشین رو تعمیر کنه. And the last one, 20.4, complete the sentences with was or were going to. چیزی که با هم یاد گرفتیم، یعنی کارهایی که قبلا می‌خواستیم انجام بدیم اما نشده. مثالش رو ببینید. We were gonna travel by train but then we decided to go by car. ما می‌خواستیم که اول با قطار سفر کنیم اما تصمیم گرفتیم به جاش با ماشین بریم. 2. I some new clothes yesterday. I was gonna buy some new clothes yesterday. دیروز میخواستم یه سری لباس جدید بخرم. But I didn't have time to go to the shops. اما وقت نداشتم که برم مغازه و خرید کنم. 3. Tom and I, 2 people, tennis last week. We're gonna play tennis last week. قرار بود که هفته پیش تنیس بازی کنیم. همین که ما میگیم قرار بود میفهمیم که این اتفاق نیفتاده دیگه. حالا به چه دلیل؟ He'd hurt his knee and had to cancel. برای اینکه اون زانوش رو صدمه زده بود و باید که کنسل میکردیم. 4. I Jane but I sent her an email instead. I was gonna phone Jane. من قرار بود که به جین تلفن بزنم اما به جاش بهش ایمیل زدم. 5. I thought the exam hard. The exam was gonna be hard. فکر میکردم امتحان قرار سخت باشه but it was easier than I expected. اما از اون چیزی که فکر میکردم ساده تر بود.
6. Peter his job, but in the end he decided to stay where he was. Peter was gonna give up his job. پیتر میخواست شغلش رو ترک کنه. give up به معنی ترک کردن و دست کشیدن، اما در نهایت تصمیم گرفت جایی که هست بمونه. 7. I'm sorry I interrupted you. ببخشید که حرفتو قطع کردم. What were you gonna say? چی قرار بود بگی؟ خب رسیدیم به پایان تمرینات درس 20. تو این درس با هم دیگه یاد گرفتیم که چجوری از قصد و نیتمون برای آینده صحبت کنیم. بریم با هم سراغ ویدیوی بعدی که توی اون ویدیو هم همچنان میخوایم از آینده صحبت کنیم.